فروانه ستارова از زمره اولین ختم‌کنندگان کالج است که برابر گشوده شدن مؤسسه یعنی سال 2014 به تحصیل فرا گرفته شده بود. او یکی از دانشجویان فعال کالج به حساب می‌رفت و بعد ختم سزاوار دیپلم اعلی گشت. خیلی شدم که این کالج رو با دیپلم اعلی ختم نمودم. در آینده می‌خواهم با خلق و وطن خود خدمت نمایم. مانند پروانه 142 نفر دانشجویان اولین شده مؤسسه غیر دولتی کالج طبی شهر ترسونزاده را با اختصاص کار همشیرگی ختم نمودند که از اینها 10 نفرشان دیپلم سرخ را سزاوار گشتند. من سراول مناداری خودم را به پیشوای ملت محترم جناب عالی میرسانم که با ما جوانان چنین شرایط ها را مهیا کردند. امروز که من کسب دکتری را از خود کردم، کوشش میکنم که به خلق وطن خودم خدمت شایسته خود را رسانم. مراسم دیپلمسپاری ختم کردگان مؤسسه غیر دولتی کالج طبی شهر ترسونزاده در فضای تنتنه‌ای صورت گرفت. راهبریت و هیئت استادان کالج دانشجویان را برای صاحب اختصاص گشتنشان تبریک گفتند و ایشان را به خدمت صادقانه و حفظ سالمی جامعه دعوت نمودند. در مؤسسه تا امسال 600 نفر دانشجویان از روی یک اختصاص کار همشیرگی تحصیل می‌نمودند. سال جاری با 3 اختصاص دیگر کار دندانسازی، مامودویگی و طبابتی تأسیس داده شد که برای وسیع نمودن فعالیت من بعد مساعدت می‌نماید. برای تحصیل دانشجویان تمام شرایط ها مهیا کرده شده است. آموزگاران فنی و تخصصی در تمام ساحه‌های طب درس میگویند. برای با تکنولوژی اینفورماسیونی کار کردن، تمام کامپیوترها، شبکه‌های اینترنت در ما موجود است. قرائتخانه‌ها با تمام لکچرهای آموزگاران الکترونی تیار کرده شده است. هنگام تجربه آموزی دانشجویان ما در اساس شرطنامه در درمانگاه‌ها، در بیمارخانه‌ها تجربه آموزی‌ها می‌گذرانند و کاری خود را خیلی خوب می‌آموزند. این مؤسسه دارای شرایط‌های معاصر تعلیمی بوده برای با صفت گذراندن هم درس‌های نظریوی و هم عملی مساعد است. مؤسسه با موادهای تعلیمی، میز و کرسی، تخته صنفی الکترونی، کامپیوترها و لوازمات طبی برای صنفخانه‌های تجربه آموزی تامین است. نسل جوان تحصیل در چنین شرایط‌های زمانوی را از غمخوری‌های راهبریت عالی کشور ارزیابی می‌کنند و اقدام دارند که با صاحب شدن به این کسب پرشرف به وطن خود صادقانه خدمت نمایند.